سؤال بگم غیرت یا عباس ببش آقا یهو چشمش به کفر نه اینجور نمیخوام، باید داد گریه بزنی تا تموم کنم. چشمش به قرفز افتاد، گفت قرفز کارته، دادن دستش به علیه، نمیذارم علی رو جدا کنم، نمیذارم علی رو از من بگیرم، چنان با شمشیر و طلا القد به بازو زد. یا زهرا